درود دوستان عزیز، فتانه هستم. به کارگاه شمسازی من خوش اومدید. ویدیو آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم دسته گل رز مینیاتوری هست. کانال من سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن دسته گل رز مینیاتوری این قالب سیلیکونیش هست که پایینش گل‌های رز کوچیک مینیاتوری هست و بالاش هم ساق است. پارافینی که باید ذوبش کنم به طریق بنماری، سویا وکس ایرانی و خارجی با هم به نسبت مساوی. میتونید از پارافین 3% هم استفاده کنید. رنگ های مایع که چند نمونه از رنگ ها رو من آوردم: سرخابی، بنفش، سبزم برای ساقه. میتونید رنگ لیمویی هم درست کنین. هر کدوم از این رنگ ها رو که داخل پارافین ذوب شده ریختین، مثلا 2 قطره 3 قطره ریختین، 1 قطره سفید هم میریزین که حالت پاستیلیش کنه. چسب برق برای فیکس کردن قالب سیلیکونی هست. پارافین مایع که الان بهتون بچه‌ها نشون میدم برای تمیز کردن قالب. اینم نگهدارنده، روبان برای بستن دور اون دسته گل که روبان های نیم سانتی اگه بگیرین خیلی قشنگتره چون دسته گلش خیلی ظریفه. نخ فیتیله که پارافین زدم اینجا گذاشتم آماده. قیچی و اینم که وسیله هست برای هم زدن. ابتدا این پارافینا رو که به نسبت مساوی من وزنش کردم اینجا گذاشتم، میریزم داخل ظرف شیشه‌ای به طریق بنماری ذوب بشه. چند نکته من در مورد این قالب سیلیکونی براتون بگم. ببینید، من تو ویدیوهای قبلی هم گفته بودم میخواین استفاده کنین از قالب سیلیکونی، وقتی که میشورین و خشکش میکنین با پارافین مایع خوب تمیز کنین. ببینین، گفتن این که پارافین مایع به چه صورت اینو تمیز کنه، به این صورت نگاه کنین: یه مقدار خیلی کم به سطح دستمال کاغذی میزنین و این شاید شامل مثلا چند قطره باشه، خیلی کم. وقتی که اینو شستین و با دستمال کاغذی خوب تمام حفره های داخل قالبتون رو خشک کردین، یک مقدار ممکنه این سایه های پارافین روش باشه. خوب نگاه کنید، ببینین الان یه مقدار پارافین روش هست. اینو با این دستمال کاغذی پارافین مایع خوب تمیزش میکنین. منظورم اینه که نذارین قطرات این پارافین مایع روی سطح این قالب سیلیکونیتون بمونه، چون اگه آب یا پارافین مایع به صورت قطره‌ای روی داخل این قالب سیلیکونیتون باشه، وقتی که شما پارافین ذوب شدهش رو داخل میریزین و بعد اینکه خشک میشه میخواین از داخل قالب در بیارین، روی اون شماتون حفره ایجاد میشه. پس این داخل قالب سیلیکونی باید کاملا خشک باشه. حتی چربی این پارافین مایع هم نباید رو سطح داخل قالب سیلیکونیتون قرار بگیره. نکته دیگه این هستش که بچه‌ها وقتی دارین با دستمال کاغذی خوب تمیز میکنین، ممکنه که پرز دستمال کاغذی داخل این قالبتون بچسبه. با همین انگشتتون که یه مقدار آغشته به اون پارافین مایع هست، فقط آغشته باشه، یعنی اصلا اثری از اون پارافین مایع روی این سطح پوستتون نباشه، میزنین داخل اینو. ببینین به این صورت داخل این قالب سیلیکونیتون رو میکشین. تمام پرسای دستمال کاغذی برداشته میشه و خوب تمیز میشه. الان موقع فتیله گذاری هستش. ببینین، فتیله رو خوب پارافین بزنین و بعد از سوزنی استفاده کنین که مقدار حفره داشته باشه. ببینین فتیله رو از این حفره سوزن رد میکنین و بعد بچه‌ها این چیزی که باید توجه کنین هستش که قطر شمعتون نگاه کنین تقریبا زیاده. پس فتیله‌ای که استفاده میکنین باید تعداد نخاش بیشتر باشه. از 18 نخ یا 20 نخ هم میتونین استفاده کنین. فتیله‌ای که من دارم استفاده میکنم حالت بافت داره. پارافین زدم، از این سوزن رد میکنم. وسط این قالب رو شما نگاه کنین که میشه یه گلی که هستش که داخل این قالب هست. ببینید قسمت وسط این قالب رو در نظر میگیرم، این سوزن رو قسمت وسطش میذارم، سعی میکنم که صاف باشه، کج نباشه و بعد از این ور در میارم.
فتیله رو نگاه کنید در اومد، از سوزن جدا شد. این قسمت پایین و اینم قسمت بالا. حالا قسمت بدنه قالب رو میخوام فیکس کنم. این قالبم چون قطرش زیاده دیگه نیاز به اون نیستش که حالا خیلی چسب کاریش کنم. قطرش زیاده، تمام این قسمت هایی که برش داده شده ببینید خوب به هم میچسبه. پس یه مقدار خیلی کم از این چسب برق رو جدا میکنم. چسب برق قشنگ آزاد میکنم. یه چیز فرضی در نظر میگیرم که وقتی داره یک قسمتش چسبیده دیگه این چسب برق رو نکشم. یعنی یه مقدار بیشتری رو بر میدارم، خیلی آزاد دورش میبندم. زیاد چسب برق رو نکشین که قالب شما فرمش عوض نشه. همین یک دور براش کافیه. این قسمتی هم که برش داده شده خوب نگاه میکنم که مماس به هم قرار بگیره، پس و پیش و عقب جلو نباشه که کارمون تمیز در بیاد. پارافین ذوب شد. نگاه کنیم بچه ها، مقدار پارافینی که ذوب شد به این اندازه شد داخل ظرف شیشه ای. حالا این پارافین ذوب شده رو من یه مقدار خالی میکنم داخل لیوان کاغذی. مابقی رو برای ساقه نگه میدارم. این مقداری که داخل لیوان کاغذی ریختم، حالا هر رنگی که دوست دارید. من میخوام امروز صورتی درست کنم. این سرخابی رو خوب اول رنگ مایه رو همیشه قبل از اینکه استفاده می‌کنیم خوب هم میزنیم. بعد از این اول رنگ سفید رو یه چند قطره، یعنی یکی دو قطره میریزم چون میخوام رنگم پاستیلی در بیاد. بعد رنگ صورتی رو کم میریزم. یه رنگ خیلی کم رنگی در میاد. خب بچه ها ببینین این قالبتون رو یه مقدار چسب برق رو باز میکنم که داخل خوب بهتون نشون بدم. این مدل قالب پایینش گله، خوب نگاه کنید، و قسمت بالاش این یه تیکه بالا ساقه هستش. من این رنگی که درست کردم، رنگ صورتی، پایینش گل هست، یعنی تا اینجا، تا این قسمت من رنگ گل رو میریزم. حالا هر رنگی درست کردیم تا این قسمت میریزم. الان من دوباره اینو میبندم. اسانس هم زمانی که شما رنگ رو اضافه کردین بهش میتونین اسانس بزنین چند قطره و خوب هم بزنین که با هم قاطی بشه. دمایی که میخواین پارافین رو بریزین داخل قالب سیلیکونی، دماش بین 65 تا 80 باید باشه و قبل از اینکه این پارافین رو داخلش بریزین خوب سشوار بزنین که من الان این کار رو انجام میدم. خب بچه من اینو سشوار زدم و خوب این قسمت داخلش رو تقریبا از اون حالت سرد بودن در اومده و این مقدار گرم شده. الان اینو میریزم داخل این قالب. فقط باید اینو تا اندازه‌ای بریزم که پایین ساقه باشه. میریزم و یه تکونی میدم بهش. این الان قسمت سطح گلش من پارافین رو ریختم، منتظر میمونم خشک بشه که بعد ساقه رو بریزم. یعنی تا قسمت گلاش پارافین داره، قسمت ساقه چیزی ریخته نمیشه. تا گلا خشک بشن حدود نیم ساعت 45 دقیقه بعد پارافین رنگ سبز برای ساقه رو من میریزم. نگاه کنین این قسمت بالای سطحش رو نگاه کنین خوش شده. قسمت پایین رو که اصلا هیچ دست نمیزنیم و قالب رو باز نمی کنیم. زمانی که میخوایم ساقه سبز رو بریزیم و قسمت بالا رو نگاه کنیم که خوش شده باشه. مقداری از این پارافین ذوب شده که اضافه اومده بود و داخل لیوان کاغذی میریزم. حالا میخوام رنگ سبز درست کنم. رنگ سبز مایه خیلی روشنه. من همیشه میخوام ساقه درست کنم یه مقدار سبز با قهوه‌ای قاطی میکنم و میریزم داخل کارم. خوب هم میزنم. حالا مابقی این فضا که برای ساقه هست و
اینو میریزم. فقط اینو بچه‌ها مراقب باشین که این حرارت این پارافین زیاد داغ نباشه، چون بعد اونو ذوب میکنه. آهسته تا قسمت بالای کارتون بیاد. اینم نگه دارنده رو میذارین که خشک بشه. زمان خشک شدنش حدود 2 ساعت بهش زمان میدین. هر چقدر زمان بیشتر بهش بدین خب بهتره. عجله نکنین برای باز کردنش. 2 ساعت بهش زمان بدین خشک شد بعد باز کنین. خب بچه‌ها بعد از 2 ساعت من میخوام اینو باز کنم. اضافه فتیله رو میزنم. این قسمت پایین شممون هست. باز میکنم. حالا اینو از داخل این قالب در میارم. نگاه کنید. قسمت ساقه اینم رز دستگل رز مینیاتوری. بالای فتیله که زیاد هست برمیدارم. و حالا این قسمت پایین میتونین از این روبانا بگیرین تزیین کنین. این بسیار راحت درست کردنش. گزینه خیلی خوبیه. میتونین درست کنین و به دوستاتون هدیه بدین. خوب نگاه کنین. اضافه پاپیونم وانش رو میتونین کوتاه کنین به این صورت. حالا اینو میتونین بچه‌ها توی ظرف‌های شیشه‌ای هم تزیین کنین. این گل هم میتونین به همین صورت استفاده کنین یا هدیه بدین داخل باکس بذارین. هم میتونین از یه ظروف شیشه‌ای استفاده کنین مثل این. اگه میخواین یه مقدار از این گل به سمت بیرون از این ظرف شیشه‌ای باشه میتونین ظرف شیشه‌ای کوچیک‌تر استفاده کنین، یعنی ارتفاع کمتر باشه. اما اگه نمیخواین کل این گلتون بره داخل ظرف شیشه‌ای با ارتفاع بلندتر در نظر میگیرید. من الان این ظرف شیشه‌ای رو انتخاب کردم. یه مقدار اون پارافین رو که اضافه اومده بود و رنگ سفید داخلش ریختم. میریزم داخل این ظرف شیشه‌ای. حدود 1 سانت میریزم. میذارم یکم این سفت بشه. دوستان این یه مقدار بهش زمان دادم. پارافین سفید حدود 1 سانت ریختم. 10 دقیقه زمان خوبه براش. کاملا سفت نشده. این دسته گلو که وقتی که من میذارم داخلش یه کوچولو فشار میدم میره روی اون پارافین میشینه و سفت میشه. آموزش امروز شرم دسته‌گل رز مینیاتوری هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا ویدیو آموزشی دیگه خدا نگهدار.